دادگاه ولایت سوخت محب دورانو و ساکن 42 ساله جماعت وارخ اسفره را با جرم همکاری با سازمان‌های ممنوع از جمله با مسئول پایگاه خبری اصلاح محمد اقبال صدرالدین و قصد کشتن دو فرزند خردسالش به 18 سال زندان محکوم کرده است. خود محبوبه دورانو و نزدیکانش برای شرح این حکم دسترس نیستند، ولی دادگاه گفت که او به اصلاح از وارخ عکس و نوار و مواد میفرستاد و وقتی همکاریش با این پایگاه اپوزیسیونی آشکار شد خودش و دو کودکش را داروی قتال مرگ موش خورانیده است تا که خودکشی کند. اما هنگام بازپرسی در دادستانی اسفره مرگ موش خوردن آنها آشکار شده است و مادر و فرزندانش را فوراً به بیمارخانه برده از مرگ نجات دادند. پایگاه خبری اصلاح در ماه آخر درباره وارخ چند برنامه آماده کرده بود، ولی محمد اقبال صدرالدین سردبیر اصلاح روز 13 ایون به پایگاه خبری بامداد گفت محب دورانو و به اصلاح یگان ربط نداشت و منابع این پایگاه خبری از وارخ همه در امن قرار دارند، چون که منبع‌های ما در فرستادن معلومات خوب احتیاط میکنند که آشکار نشوند، گفت محمد اقبال صدرالدین. محب دورانو و با قرار دادگاه ولایت سوخت بر اساس 2 ماده کودکس جنایی تاجیکستان به همکاری با حزب و حرکت‌های فعالیتش در تاجیکستان ممنوع، ماده 307 علاوه 3 قسم 2 و سوء قصد و کشتار دو نابالغ با بیرحمی مخصوص، ماده 32 قسم 3 104 قسم 2 بندهای ا و ی گناهکار دانسته شده به 18 سال زندان محکوم شد. نظر خود این زن نزدیکان و وکیل دفاع او دسترس نیست. معلوم نیست که آیا او به ادوکات مستقل دسترسی داشت یا نه. پایگاه اصلاح در یک سال آخر درباره وارخ یک سلسله برنامه ها آماده و نشر کرده بود که در آنها اساساً از رئیس این جماعت میرنسا رحمتو و زینور تورایف مسئول کمیته زمین در جماعت وارخ شکایت و انتقاد میشد. اما سردبیر اصلاح محمد اقبال صدرالدین میگوید این معلومات ها را از منبع های دیگر میگرفت و محب دورانو را اصلا نمیشناسد و این زن با اصلاح یگان همکاری و ربطی نداشت. در سالهای آخر در تاجیکستان 10 نفر را با جرم همکاری با سازمان‌های ممنوع اپوزیسیونی محکوم به زندان کردند. اگر در سالهای اول شهروندان بیشتر با جرم همکاری با حزب نهضت یا گروه 24 روانه زندان می‌شدند، اما 2 سال آخر طور به نظر می‌رسد بیشتر چنین پرونده ها با جرم همکاری با اصلاح است. سال پیش یک کارمند وزارت مدافعه و اخیراً چند منصبدار از جمله مدیر معارف ناحیه 5 با جرم همکاری با اصلاح محکوم به زندان شدند.